اکوکوک امروز براتون آموزش مربای سیب آماده کرده که فوری درست میشه و طعمش واقعا متفاوت و خوشمزه است. 1 کیلو سیب و پوست بگیرید و هسته های وسط رو هم در بیارین و به هر شکلی دوست داشتین برش بزنین. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل قابلمه بریزین 800 گرم شکر، چند دانه هل بکوبید و داخل پارچه تمیز ببندید و اضافه کنید. یک لیوان آب پرتقال، نصف لیوان آب، آب نصف یک لیموی تازه، یک قاشق چایخوری جوهر لیمو، روی حرارت متوسط بذارید تا بجوشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. در قابلمه رو ببندید تا مربا رنگش عوض بشه. چهل دقیقه که جوشید و شربت غلیظ شد، مقداری از شربت داخل ظرف بریزین و داخل فریزر بذارید تا سریع خنک بشه. بعد هم ببینید اگه غلظتش مناسب بود شربت آماده است. تا فصلشه حتما درست کنید که برای صبحانه معرکه است. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.